این شب ما گل سر مامان. من یک فیل کوچولو دارم، اما همیشه همه به من غر میزنند. آخه تو فیل میخواهی چی کار؟ یک روز گل سر مامان دم پنجره بود. یک دفعه کلاغه آمد و گل سر مامان را به بالای درخت بود. بابا چاق بود. اگر روی شاخه درخت میرفت شاخه تق می شکست. مامان هم از بابا چاقتر. اگر او روی شاخه می رفت شاخه تترق می شکست. من هم آنقدر کوچک هستم که نمی توانم به بالای درخت بروم. پس فکری به سرم زد. سراغ فیل کوچولو رفتم و با کمک خرطوم بلندش گل سر مامان را از بالای درخت برداشتیم. دیگر کسی به من غر نزد که چرا فیل دارم.